چون گفتن این گل رو شما دوباره بخور که اینو بذارید. بگو. گفتم فقط آدمیزاد. درست آستینه آدمیزاده که آدم ازش باید بترسه، چون مار بیاد جلو میدونی میخواد بگزه، مثلا گرگ بیاد میخواد بگاده. آدمیزاده که تو نمیدونی چه جوری میخواد بگاده. نبخشید آقا، نه یه موقع‌هایی نبخشید. یه موقعی حاجی آدم نباید ببخشه. بگیرید. چطوری خب این مدت یه هواشی که یعنی همین امشب اتفاق افتاد و میذارم براتون این بود که سهیل پرنک همون سهیل گفتش که آقا ایده من دزدیدم و یه دعوایی کرده و با یکی فاصله گرفته و اینا، که وایساش و پیاماش و ایناشو براتون میذارم داخل ادامه ویدیو اگر تلگرام ندارید، اگرم دارید که هیچی دیگه. حالا ببینید دیگه چی شده، چون خود عمو هم گفته بود این ویدیو رو وایرال کنید و پخش کنید که هم ببینن. من برای همین پخش دارم میکنم و برای ویو اینا نیست، چون من خیلی وقت بود دیگه از حاشیه اومده بودم بیرون، اما چون که من با عمو سهیل هستم وارد یوتیوب شدم گفتم که اینو باید حتما بذارم. بچه‌ها سلام، خیلی مخلصم، امیدوارم حالتون خوب باشه. ببخشید که واقعا ذهناتون رو درگیر کردم، چون اصلا حقیقت فکر کنم 7 سالی میشه که من تو این فاز دارم فعالیت میکنم، چه این اینستاگرام چه حالا یوتیوب. خیلی اهل این نیستم که با کسی بخوام داستانی داشته باشم و اگرم چیزی باشه تو فضای خارج از اتفاقی که شما متوجه بشید، شما بیننده ها که در واقع بیننده نیستید. واقعا من همیشه به کسایی که میبینم میگم کسایی که توی یوتیوب ما رو با همون همراهن خانواده اونن، چون یارو عشق داده، حال داده، روزی نیم ساعت 40 دقیقه 20 دقیقه وقت با ارزشش و وقتی که میتونه خیلی کار دیگه بکنه رو میذاره و میاد توی یوتیوب محتوای منی رو میبینه که خب قطعا باعث رشد من شده، باعث پیشرفت من شده. یعنی میخوام بهتون بگم که از نظر نزدیکی واقعا کسایی که تو این کانال با من هستید نزدیکترین آدمای زندگی من هستید دیگه. ما روزایی که حتی من با عزیزای خودم تلفنی صحبت نمی‌کنم، چیزایی رو برای شما اینجا به اشتراک میذارم که حتی خانواده‌ام از این طریق متوجه میشن من چی کار دارم میکنم. و از نظر عمل کردیم میتونم به خودم واقعا افتخار کنم، به خاطر اینکه واقعا بعد از اینکه 7 سال گذشته جلو خیلی برای خیلی داستانا سرخم نکردم، هر جا هم داستانی برای عموم مردم بوده پشت مردمم بودم، چون درد مردم رو میبینم، چون من کسی هم از کف خیابون، از همین کوچه پس کوچه ها تو سخت‌ترین شرایط زندگی خودم، چه شغلی چه داستانی، کارمو کردم و پله پله این داستان رو رسوندم به اینجا که حالا امروز عشق شما رو با خودم دارم. و همین الانش که دارم با شما صحبت میکنم از داستانهای دیما خط و اینای من مسدوده و من حتی راضی به این نیستم که برم جایی تعهدی بدم، بازخواستی بشم که بخوام خط و اینام از مسدودی رفع بشه این حرفا. و هیچ منتی هم برای هیچ احدی نیست، کاریه که فکر میکنم وظیفه هر کسیه بکنه. فقط دارم بهتون میگم که شاید سهیل پرنک حتی اگر 99% میشناختین، 1% هم از زبون خودم این چیزایی بشناسید. و کاملا زندگی من مشخصه، یه آدمی هم که رو نظمم، یه آدمی هم که روی روتینم، رابطه سالم خودم رو دارم، 12 ساله با یه دخترم، بچه هایی که میان پیشم و دستشون رو میگیرم، بلند میشیم با هم کار میکنیم، رشد میکنیم، دیده میشن. خلاصه همه جوره فکر میکنم تکلیفم با خودم توی این کامیونیتی مشخصه و سر هر پروژه‌ای از دوستانمون توی یوتیوب هم بوده، واقعا اگر کوچیکترین کار تا بزرگترین کار در توانم بوده انجام دادم و هیچ اندازه سر سوزنی کم نذاشتم برای کسی توی هر لول از یوتیوب فارسی که با من خواسته حالا تو پروژهش باشم، کمکی خواسته. این رو تو ذهنتون از من داشته باشید که وایس بعدی رو میخوام براتون بذارم. با عشق خود شماها 3 سال فعالیت کردم، تک و تنها ویدیو میدادم، ویدیو میلیونی تک نفرم رو دارم بدونی که نیاز به آدمی داشته باشم. کارم رو کردم، سابم رو گرفتم، تو ایران دیده شدم، دور مخفی ساختم که 1000 تا کانال گذاشتنش. یعنی میخوام بهتون بگم چیزی که من انجام دادم مستلزم حضور کسی یا نیاز به کسی نبوده، ولی از یه جایی به بعد تو یوتیوب فارسی با آدمای آشنا شدم که ترجیح هم این بود که چقدر جذاب که بشه باهاشون همکاری کرد، ویدیو گذاشت
و یک کامیونیتی گسترده تری رو در بر بگیره کسایی که ویدیوهای ما رو میبینن و من رو میبینن. باز این بماند توی این بازه 2 ساله‌ای که من با افراد دیگری توی یوتیوب فارسی فعالیت داشتم خیلی اتفاق افتاد، ولی همیشه سرم بالا بود توی این اتفاقات که نمیخوام واردش بشم، چون واقعا اگه واردش بشم میگم یه کسایی رو یه جور دیگه میبینید که پشماتون ازشون میریزه. ولی توی این 1 سال و نیمه 2 ساله من همیشه سعی کردم طرف حق رو بگیرم، همیشه سعی کردم توی تیمی نرم، همیشه سعی کردم اگه کسی مورد ظلمه طرفش رو بگیرم، حال اون طرف خوب باشه. ما کلیت این وایسی که امروز بهتون گفتم براتون میذارم گوش بدیم برای اینه. یک رفاقتی با عزیزی توی یوتیوب فارسی داشتیم. به هر دلیلی که اصلا درست نیست این رو از من یاد بگیرید، بدونید توی 35 سالگی دارم بهتون میگم، به هیچ دلیلی خواهش میکنم رفاقتتون رو بدون اینکه به کسی بگین کات نکنید. برید بگید آقا تو آدم ببخشید تخمی هستی، من حال نمیکنم باهات، تو این کارو کردی حال نکردم، تو فلان ایراد داشتی، فلان داستانو داشتی، هر چی هر موضوعی بوده بهش بگید. بگو از این به بعد این چیزایی که تو گذشته با هم تجربه کردیم باشه خاطره خوش بین من و تو و از اینجا به بعد مسیر من و شما از هم جدا. اما شما وقتی روح میشی خیلی درد بزرگی رو به یک نفر وارد میکنی، خیلی زیاد اون آدم رو مورد ناراحتی قرار میدی. حالا این ناراحتیه هم باز برای خود شخص سهیل پرنک و نیلوفر قابل حذف بود که حتی من باز این اسم رو نمیبرم که اون آدم رو بخوام تخریب کنم. اما موردی رو من متوجه شدم که پشمای من ریخت و منو واقعا مجاب کرد بیام این وایسا رو برای شما بذارم و به هر کسی اگر میتونید از یوتیوب فارسی کامیونیتیش برسونید بچهای بیننده که اینها هم آگاه باشن از این موضوع. چیزی که توی یوتیوب فارسی مرسوم بوده و از وقتی که من با بچه‌ها همکاری کردم و دیدم این بوده که آقا بچه‌هایی که با هم دور هم جمع می‌شدین، که اولین باری که من بچه‌ها رو دور هم جمع کردم زمانی بود که من می‌خواستم ویدیوی ترای نات تو موو بگیرم. 8 و 9 تا بچه‌ها زحمت کشیدن تشریف آوردن و من اون موقع تازه اوایل گلیاپوچ بود. گفتم که آقا من بعد این میخوام گلیاپوچ رو بسازن. گفتن گلیاپوچ رو میخواد علی زودیاک بسازه. گفتن میسازه دیگه، بچه‌ها کسی نمیسازه. من متوجه شدم سیستم یوتیوب فارسی اینجوریه که اگر یکی چیزی میسازه بقیه نمیسازن، از معرفتشون از شعورشونه، چون هم تو برنامه هم میرن این کارو نمیکنن. اومد جلوتر یه برنامه دیگه شرکت کردم، اون موقع تازه اسکوید گیم اومده بود. گفتن که من گفتم بچه‌ها میخوام اسکوید گیم رو بسازن. گفتن عمو رضا آینه میخواد بسازه. گفتم خب پس نمیسازیم دیگه. که نشون به همون نشون عمو رضا اسکوید گیم رو 2 سال بعد از اون حرف ساخت و تو این بازه 2 سال هیچ کس این برنامه رو نساخت و همه هم شاید توان این رو داشت. اسکوید گیم رو 2 سال بعد از اون حرف ساخت و تو این بازه 2 سال هیچ کس این برنامه رو نساخت و همه هم شاید توان این رو داشتن که یک برنامه حتی لول کوچیک‌تر از اسکوید گیم رو بسازن، ولی اون سبکی که یه مسابقه بزرگ باشه بچه‌های یوتیوبر توش حضور داشته باشن کسی نساخت. تا اینجای داستان رو داشته باشید که شما با آدم‌هایی و همکارهایی در ارتباطید که ایده‌تون رو بهشون میگید و اونها به احترامی که شما این رو مثلا اول گفتید نمیرن بسازن و این احترام رو برای شما قائلن. حالا تمام این عقبه رو شما داشته باشین که شما با آدم‌ها و همکارای در ارتباطید که نمیان ویدیویی که شما ایده‌ش رو بهشون گفتید میخوام بسازن و اولین نفر مطرح میشه رو در رو هستید و اونا هم نمیرن بسازن. بقیه دوستان یوتیوبر چه بودجه‌ای داشته باشن چه شرایطی داشته باشن نمیرن بسازن. حالا شما تصور کن شما با یک نفری رفیق بودی و اون آدم یهو غیب میشه و اون آدم به گوشتون میرسه از اطرافیان که شما توی رفاقتتون، تو دوران رفاقتتون که تقریباً 2 ماه قبل اتفاقات دی ماه بوده ایده ای رو مطرح کردید، گفتید من میخوام این ایده رو بگیرم، تو هستی فلانی هم هست، تو قالب استریم هم میخوام بگیرم، بعد میخوام ویدیوش کنم، ویدیوش هم بذارم توی قالب ویدیو یوتیوب که دیگران هم ببینن و این ایده رو تا لوکیشنش
که مثلا جی مکس توی پارک پرواز توی سعادت آباد باشه، تا فیلم بردار که مثلا آقای شادپور باشه، من باهاشون زنگ زدم، ریزه‌کاری فنی کار رو صحبت کردم، داستان رو صحبت کردم، همه اینا رو بهشون گفتم و فقط مونده که این تاریخ مشخص شه که خورد به موضوعات دیما. حالا شما تصور کن آدمی که باهات کات کرده، از نظر رفاقتی غیب شده، فید شده، دیگه شما نمیبینیش، به گوشت میرسه، علاوه بر این که بی دلیل کارهایی که تو براش کردی و نادیده گرفته، غیب شده و به خاطر منفعتش سمت کسای دیگه چرخیده، اون آدم رفته ایده شما رو گرفته و حتی به خود تو هم نگفته بیای تو اون ویدیو. میبینی چقدر سنگینه؟ همینجا گفتم به شما اعلام کنم که دوستان عزیزم، دور سرتون بگردم، توی یوتیوب فارسی هر جا ایده‌ای مبنی بر کشتی کج یوتیوبر رو دیدید، ایدهش رو من داده بودم و بر حسب اینکه رفاقتی با کسی داشتم ایدهش رو مطرح کردم و هیچ وقت تو خوابم هم نمیدم اون آدم بره ایده‌ای که من خودم بهش دادم رو بره بگیره و علاوه بر اون از عین اینکه رفاقتش رو با من کات کرده بره این کارو بکنه. این نشون میده که دورتون میگردم اون داستان که شما، کسی که باهات رفیقه، ممکنه همون دشمن فردات باشه، ممکنه همون باشه که تو 1000 تا کار براش کردی نادیده میگیره به خاطر منفعت فعلیش، به خاطر اینکه دیگران بهش دنده میدن، میره کاریو میکنه که خلاف شعور و انسانیت و عقلانیته. این تمام چیزیه که باید بدونید و متنش میکنم و مطمئنم حداقل اون آدم وقتی اون ویدیو رو منتشر میکنه خودش باید فرار کنه از این داستانی که اتفاقش رو رقم زده. همین، دور سرتون بگردم. خیلی هم شرمندم که من اصلا آدمی نیستم که با کسی بخوام دراما کنم، حرف در بیارم، داستان در بیارم. همه چیز زندگی سهیل پرنگ مشخصه. همه کسایی که توی یوتیوب فارسی هستن رفاقت من رو دیدن و اگر من میخواستم دراما کنم 1.5 ماه 2 ماه پیش کاری میکردم که یک نفر دیگه از صفحه یوتیوب محو بشه، اما باز هم به حرف یک سریا حرف گوش دادم و این کار رو نکردم. و هر کسی هم اگر یه وقتی احساس کرد حرفای من چرت و پته، هم وایسا هست، هم همیشه سر پروژه من دوستان که هستن ریکوردری به گردنشون هست که یه موقع‌های آفش نکردن و توش حرفایی زدن که اون حرفا سندی بر داستان‌هایی که اگر بخوان کتمان کنن. خیلی دوستتون دارم. ممنون اگه تا اینجا ویدیو رو دیدید. دمت گرم. عشق من همیشه ستر بمونید. خدا نگهدار.